سلام دوستان، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. به قسمت پایانی و آخرین ویدیوی مرتبط با سریلانکا رسیدیم. بعد اینکه ما از قطار پیاده شدیم، ناگفته نمونه که سفر با قطار واقعا بی‌نظیر بود. اگه به سریلانکا سفر کردین حتما این تجربه رو از دست ندید. میتونید قسمت مربوط به سفرمون با قطار رو از لینک پایین ببینید. ناگفته نمونه که سفر با قطار خیلی ارزون بود و اکثر توریستا برای رفت آمد به شهرهای مختلفش با قطار سفر میکردن. ما توی شب بارونی به کندی رسیدیم. با اینکه فاصله ایستگاه قطار تا هاستلی که رزرو کرده بودیم خیلی زیاد نبود، 10 دقیقه ربع طول میکشید که ما برسیم اونجا، ولی چون بارون خیلی شدید بود و اون هاستله توی کوچه های تاریکی بود و باید از شیبای خیلی زیادی رد میشدیم، سربالایی زیاد داشت، حتی گوگل مپ هم نمیتونست تو اون لحظه بهمون کمک کنه و آدرس رو بتونیم پیدا بکنیم. بعد اینکه 45 دقیقه راه طی کردیم و رفتیم رسیدیم به هاستل، آقای جواهرسازی بود که روی سنگ‌ها کار میکرد و جواهرسازی میکرد، از همون استقبال کرد و کلید داد و اتاق رو بهمون نشون داد و ما تو اون لحظه به تنها چیزی که فکر میکردیم این بود که بریم تو استراحت کنیم و لباسامون رو عوض کنیم. ولی صبح که از خواب بیدار شدیم دوباره دیدیم که همچنان بارون میباره و بارون همچنان ادامه داشت. کندی یکی از زیباترین شهرهای سریلانکا بود، با اینکه توی مرکز بود و دور از اقیانوس قرار داشت، اما دریاچه های زیبایی توی قلب شهرش بود و جلوه خاصی بهش میبخشید. اطراف دریاچه هم پر از پارک های سرسبز بود و فستیوال های متنوعی داشت، معابد تاریخی و زیادی داشت و موزه هاش هم خیلی دیدنی بودن. حتی بازارچه های سنتی هم توی مراکز قدیمی مدرنش بود و همه اینا باعث شده بود که کندی به یکی از مراکز توریستی مهم سریلانکا تبدیل بشه. همچنین مغازه‌های کوچک و بزرگی هم بودن که کارگاه‌های خراطی هم توشون بودن که پر هنر خلاقیت بودن. نجارا و هنرمندای خیلی زیادی داشتن که با دقت و مهارت بیشتری روی چوبا کار میکردن. خیلی از بوده‌ها و تندیس‌ها هم بودن که از اجدادشون براشون مونده بود که توی مغازه‌ها به چشم می‌خوردن. واقعا یه ظرافت خاصی رو توی کاراشون به کار می‌بردن که واقعا تحسین برانگیز بود. برای رنگ کردنشون هم از رنگ‌های طبیعی هم استفاده می‌کردن
که توی مغازه ها و توی کارگاه هاشون همیشه بوی چوب تازه می اومد و یه حس عجیبی می بخشید به آدم. واقعا خیلی لذت بخش بود، چون خیلی ظریف کاری و خیلی تمیز روی چوبا کار می کردن. واقعا خیلی هنرمند بودم. امروز آخرین روزی بود که ما این خورجینا رو به دوچرخه وصل میکنیم و میخوایم بریم به سمت نگونبا تا سوار هواپیما شیم و سریلانکا رو ترک بکنیم. ولی توی مسیر با صحنه خیلی عجیبی روبرو میشیم و سیل همه خیابونا رو در بر گرفته و ما نمیتونیم از خیابونا رد بشیم. یه بارون شدید باریده و کلا همه خیابونا بسته شده بود، ولی چاره ای نداشتیم، باید رد میشدیم تا خودمون رو برسونیم به نگونبا.